تا حالا شده مسیر تهران تا شمال رو با قطار بری؟ از دل کوههای البرز رد بشی، از روی دره‌های عمیق عبور کنی و یه لحظه به این فکر کنی که این مسیر چطور ساخته شده. یه پل قدیمی اما محکم زیر پاته. یه شاهکار مهندسی که تو دل کوه‌ها جا گرفته. ولی پشت این پل فقط سنگ و سیمان نیست. اینجا یه بخش مهم از تاریخ ایران و حتی جهان رقم خورده. اما چطور؟ چی باعث شد این پل اینقدر سرنوشت ساز بشه؟ داستانی که قراره بشنوی خیلی فراتر از یه پل معمولیه. سلام رفقا، خوش اومدید به یه داستان دیگه از تاریخ ایران. امروز قراره درباره یه شاهکار مهندسی حرف بزنیم. یه پل که فقط یه سازه معمولی نیست، بلکه سرنوشت ایران، اروپا و آسیا رو تحت تاثیر قرار داده. اما چرا؟ چی باعث شد این پل توی تاریخ جهان هم مهم بشه؟ این فقط یک سازه مهندسی نیست، بلکه روایتی از تصمیمات بزرگ قدرت‌های جهانی و سرنوشت یک ملته. اما این ماجرا از کجا شروع شد؟ اواخر دوران قاجار، ایران به شدت ضعیف شده بود. قحطی، نفوذ خارجی و ارتشی از هم پاشیده. عملاً روسیه و بریتانیا همه چیز رو کنترل می‌کردند و خبری از پیشرفت نبود. توی همین آشفتگی، رضاخان، یک نظامی بلند پرواز با حمایت بخشی از نیروهای داخلی و نفوذ قدرت‌های خارجی به صحنه اومد. وقتی رضا شاه به قدرت رسید، یه هدف بزرگ داشت و از اونجایی که از پیشرفت ترکیه و شخص کمال مصطفی پاشا باخبر بود و میخواست ایران هم از ترکیه کم نداشته باشه، تصمیم گرفت ایران رو متحول کنه. یکی از بلند پروازانه ترین پروژه‌هاش ساخت راهن شمال جنوب بود و درست وسط این پروژه یه چالش بزرگ وجود داشت. یک کوهستان و دره‌های عمیق که باید ازش عبور می‌کردن. اینجا بود که داستان پل اورست شروع شد. در نتیجه به شرکت‌های مهندسی خارجی پروژه راهن شمال جنوب معرفی شد. شرکت‌های زیادی از آمریکا، انگلیس و فرانسه به ایران اومدن و وقتی قله‌های بلند و دره‌های عمیق البرزکو رو دیدن، نتونستن این دژ طبیعی و محافظ مازندران رو فتح کنن و مجبور شدن ایران رو ترک کنن. تا اینکه در اول اردیبهشت سال 1312 یورگن ساکسفیلد به عنوان مدیرعامل شرکت دانمارکی کومساکس که از مهندسان دانمارکی، اتریشی و آلمانی در پروژه‌اش بهره می‌برد، قرارداد احداث راهن شمال جنوب ایران رو امضا کرد. یورگن ساکسفیلد در این قرارداد تعهد داد تا احداث 900 کیلومتر خط راهن رو در مدت 6 سال به پایان برسونه و برای ساخت هر متر راهن معادل $5 طلا حدوداً 1.5 گرم طلای خالص دریافت کنه. پس از اون بهترین مهندسین اروپایی به ایران اومده و با تهیه عکس‌های هوایی از کوههای البرز متوجه شدند که راهن باید از روستای عباس‌آباد که بعدها به ورسک تغییر نام داد عبور کنه و قطار پس از عبور از روستای ورسک باید با طی مسافت 10 کیلومتری و نیز 600 متر صعود از کوهستان عبور و به سمت تونل گدوک حرکت کنه که حرکت در چنین شیب تندی برای قطار ناممکن بود. پس اونا تصمیم گرفتن مسیر رو به شکل 3 پله به روی دامنه کوه اجرا کنند که بعدها به 3 خط طلا معروف شد. همچنین وجود دره ورسک از چالش‌های دیگه این پروژه بود که مهندسین کمساکس رو مجبور کرد تا پلی با دهانه بزرگ روی اون در نظر بگیرن. سرانجام کار ساخت این پل در اواسط آبان سال 1313 در شهرستان سوادکوه استان مازندران توسط مهندسان آلمانی و اتریشی آغاز شد. کارگران ایرانی در سرمای طاقت فرسای زمستانهای کوهستان و رطوبت بالای تابستانها مشغول کار شدند. سرمهندس و طراح اصلی پل ورسک لادیسلافسون فون رابسوویچ مهندس سازی اهل اتریش و استاد دانشگاه فنی وین بود. اون یکی از 3 نفری بود که روش جدید تونل‌زنی اتریشی رو توسعه دادن که به همراه خانواده‌اش حدود 2 سال در خونه‌ای در کنار رودخونه ورسک زندگی کرد تا قدم به قدم با کارگران سرما و سختی‌های کار رو پشت سر بذاره. سرانجام پل ورسک در اردیبهشت سال 1315 گشوده شد.
بر اساس گزارش روزنامه اطلاعات مورخ 5 اردیبهشت سال 1315 و آرشیو شرکت کمساکس، لادیسلافسن فون رابسوویچ مهندس سازه پل ورسک بوده که در ایران به والتر ایگنر مشهور شده. وی در مصاحبه خودش با خبرنگار روزنامه اطلاعات میگه روزی که این مدل رو برای احداث پل ورسک تهیه کردم، مهندسین دیگه با نظر حیرت به اون نگریسته و اجرای نقشه و احداث اون رو در شمار یکی از فتوحات علم مهندسی به حساب آوردن. امروز که این پل ساخته شده، همه من و رفیقامو تحسین میکنن و اون رو در شمار بهترین پل‌های زیبا و شاهکار مهندسی میدونن. یک تکنسین یهودی به نام دنیل مستدیم یکی دیگه از افرادی بود که در ساخت پل نقش داشت و در حین کار طی حادثه‌ای جونش رو از دست داد و در همون حوالی به خاک سپرده شد و سنگ مزار اون در آرامگاه روستای ورسک قرار داره که اشتباهاً به اسم والتر ایگنر، سرمهندس و طراح اصلی پل، از اون یاد میشه و این در حالیه که رابسوویچ تا سال 1975 در اتریش زندگی کرد و حتی بعد از جنگ جهانی دوم هم 3 بار دیگه به ایران اومد. در زمان افتتاح پل ورسک، رضا شاه شخصاً به سوادکوه اومد تا شاهد عبور اولین قطار از روی پل باشه. رضا شاه که لحظه عبور قطار رو با غرور و خوشحالی نظاره می‌کرد، هیچ وقت فکرش هم نمی‌کرد که همین پل باعث سقوطش بشه. خب دوستان، حالا که تا اینجای ویدیو رو تماشا کردین، لطفاً با لایک و کامنت به ما برای ساختن ویدیوهای بهتر انگیزه بدین. همچنین با سابسکرایب کانال ویدیوهای تاریخی ما رو دنبال کنید. حالا به این موضوع میپردازیم که چرا پل ورسک باعث سقوط رضاشاه شد. ماجرا از اونجا شروع میشه که در تاریخ 22 ژوئن سال 1941 برابر با اول تیر 1320 در پی تفکرات هیتلر مبنی بر حفظ بقای نژاد ژرمن‌ها و ساکن کردن اونها در بخش وسیعی از سرزمین‌های اروپا، عملیات بزرگی در ساعت 3:15 بامداد با گلوله باران شدید مواضع ارتش سرخ شوروی توسط 6000 قبض توپ، بمباران فرودگاه‌ها، مراکز ارتباطی، ذخایر سوخت و تأسیسات نظامی توسط هواپیماهای لوفتوافه و تهاجم نیروهای زمینی آلمانی همراه متحدان رومانیاییشون با گذر از مرز مشترک با شوروی آغاز شد و قصد داشت هدف ایدئولوژیک آلمان برای تصرف سرزمین‌های غربی شوروی به عنوان فضای حیاتی و جا دادن نژاد آلمانی در اونجا رو تحقق ببخشه. هدف آلمانی‌ها از طرح جامع برای شرق به دست آوردن منابع نفتی قفقاز و همچنین اراضی کشاورزی شوروی بود. این عملیات نام فردریش یکم پادشاه آلمان و امپراتور مقدس روم رایش نخست رو که به سبب ریش سرخش بارباروسا لقب گرفته بود به خود داشت. فردریش یکم کسی بود که در سال 1189 میلادی و در جریان جنگ صلیبی سوم در رأس قوای صلیبی برای بازپسگیری اورشلیم به جنگ مسلمانان به رهبری صلاح الدین ایوبی رفته بود. عملیات بارباروسا به عنوان بزرگترین و گسترده‌ترین یورش نظامی تاریخ در جهان شناخته میشه که در اون آلمان نازی با 3 میلیون نفر نیروی پیاده در جبهه‌ای به طول 2900 کیلومتر و نزدیک به 600,000 خودرو نظامی و 3350 تانک و 2770 هواپیما به شوروی حمله ور شد. این تهاجم نقطه اوج جنگ جهانی دوم به لحاظ جغرافیایی و نظامی بود. در جریان این عملیات، نیروهای آلمانی با جلوداری 4 گروه زرهی زیر چتر پشتیبانی هوایی با غافلگیر کردن ارتش سرخ در مجموعی از حملات متوالی در مدتی کوتاه، یعنی کمتر از 6 ماه، پیشروی سریعی در 3 محور راهبردی شمالی، مرکزی و جنوبی در عمق 1000 تا 1200 کیلومتری تا حومه لنینگراد، مسکو و رستوف صورت دادند و با تصرف 1.5 میلیون کیلومتر مربع از خاک شوروی تونستن 40% از جمعیت و 35% از ظرفیت تولیدی اون رو زیر سلطه خودشون در بیارن.
شهرها و روستاها یکی پس از دیگری به دست مهاجمان میافتاد و مردم جنگ زده و آواره رو وادار به کوچ به سرزمین‌های شرقی تر می‌کرد. فرماندهان و سیاستمداران آمریکایی و انگلیسی که شاهد شکست‌های پی در پی ارتش سرخ بودند، به این نتیجه رسیدند که در صورت سقوط مسکو و اشغال شوروی دیگه هیچ نیرویی قدرت مقابله با آلمانی‌ها رو نداره و به زودی تمام دنیا زیر سلطه آلمانی‌ها و متحدینشون قرار میگیره. در نتیجه تصمیم گرفتن برای جلوگیری از شکست شوروی تجهیزات نظامی، سوخت و مواد غذایی به شوروی ارسال کنند. اما از چه راهی؟ اقیانوس آرام و شرق روسیه که در تسلط امپراتوری ژاپن متحد آلمان بود، دریاهای شمالی هم به دلیل شرایط قطبی و همچنین مین‌ریزی وسیع نیروی دریایی آلمان غیر قابل عبور شده بود. دریای مدیترانه هم که جولانگاه زیردریایی‌ها و هواپیماهای آلمانی و ایتالیایی شده بود و تنها راه ارتباطی و تنفسی شوروی جنوب بود. ایران، مسیری که به کریدور پارسی شناخته میشد. در همین رابطه انگلیس و آمریکا و شوروی با ارسال نامه توسط سفراشون در ایران خواستار همکاری ایران و رضاشاه برای ارسال تجهیزات به جبهه جنگ از طریق تخلیه در بنادر جنوبی ایران و استفاده از پل ورسک و راهن شمال جنوب شدند. اما رضاشاه که دوران خفتبار قاجار رو تجربه کرده بود و سلطه روسیه و انگلیس بر دربار و سیاست‌های ایران رو فراموش نکرده بود و همچنین اعتقاد به این که آلمان قدرت اول نظامی و صنعتی دنیاست و تمایلات شخصی به آلمان از پذیرش این درخواست‌ها سر باز زد. شاهد این ادعا وجود بیش از 2000 نفر مستشار آلمانی در بخش‌های صنعتی و نظامی ایران در آن روزگار بود که انگلیس وجود همین مستشاران در ایران رو تهدیدی برای منافع خودش می‌دونست و اعتقاد داشت به زودی آلمان با ساخت پایگاه‌های هوایی و موشکی در ایران در صدد تصرف هند مستعمره 300 ساله بریتانیا برمیاد و بارها از دربار ایران درخواست اخراج اونا رو کرده بود که مورد موافقت قرار نگرفته بود. رضاشاه فکر می‌کرد که اگه اعلام بی‌طرفی کنه ایران از جنگ دور میمونه، اما این بار قضیه فرق می‌کرد و باید حتما این درخواست پذیرفته میشد. بر همین اساس طی تماس چرچیل با استالین نقشه اشغال کشیده شد و در نتیجه نیروهای متفقین در 25 اوت 1941 به ایران حمله کردند و اون رو به اشغال خودشون درآوردند. در روز سوم شهریور سال 1320 ابتدا نیروهای شوروی از شمال و شمال شرق از زمین و هوا به ایران حمله ور شدند و سپس نیروهای بریتانیایی نیز از جنوب و غرب حمله کردند و در خلیج فارس با 2 ناو ببر و پلنگ ارتش شاهنشاهی درگیر شدند و پس از انهدام اونا سریعاً در بنادر جنوبی ایران پیاده شدند. و از طرفی با توجه به اینکه در اون زمان عراق هم در اختیار انگلیسی ها بود، سریعاً مناطق غربی، کرمانشاه، خوزستان و همدان نیز به تصرف انگلیسی ها در اومد. شهرهای سر راه یک به یک به سرعت اشغال می شدن و هر دو به سمت تهران حرکت می کردن. ارتش ایران تنها در 48 ساعت متلاشی شد. رضاشاه با فشار متفقین به خصوص بریتانیا سریعاً استعفا داد و سپس با گذشت مدت‌ها کشمکش بین روس‌ها با دیگر کشورهای متفقین و همچنین شکل‌گیری بحران‌های فراوان در ایران با وساطت محمد علی فروغی بر سر نوع حکومت جدید ایران، بالاخره با انتقال سلطنت به پسرش محمد رضا که ولیعهد پیشین نیز محسوب میشد، سلطنت رضاشاه به پایان رسید. پس از اشغال، راه آهن شمال جنوب ایران برای انتقال کمک‌های نظامی از جنوب ایران به پشت جبهه شوروی بر اساس قانون وام و اجاره آمریکا مورد استفاده قرار گرفت. طبق این قانون، ارسال تجهیزات و کمک‌های نظامی آمریکا
به کشورهای درگیر جنگ با آلمان به صورت بلاعوض بود. با رسیدن کمک‌های نظامی آمریکا و انگلیس، مقاومت سرسختانه ارتش سرخ و فرارسیدن سرما، آلمان نازی که تا نزدیکی استالینگراد پیشروی کرده بود، توان هجومی خودش را از دست داد و سربازاش بر اثر سرما و یا تک‌تیراندازان شوروی کشته می‌شدند. همین امر باعث عقب نشینی نازی‌ها و پیشروی شوروی به سمت غرب شد، تا جایی که سرانجام با ورود ارتش سرخ در 16 ژانویه 1945 برابر با 26 دی ماه 1323 به برلین، آلمان شکست خورد. وینستون چرچیل بعد از پایان جنگ و پیروزی متفقین بر آلمان، بارها به اهمیت ایران و پل ورسک اشاره کرده و در جمله معروفی پل ورسک و پل پیروزی خطاب کرده و گفته بدون این پل و ایران ما پیروز نمی شدیم. خب دوستان، امیدوارم از این ویدیو لذت برده باشین و در پایان یک سوال ازتون دارم. به نظر شما اگه پل ورسک نبود باز هم ایران اشغال می شد؟ لطفاً جوابتون رو برامون کامنت کنید و کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی ما رو از دست ندین.